دوستای خوبم سلام، خوش آمدید به چینل ما. امیدوار هستم که یک روز خوب و خوش آغاز کرده باشین. امروز میخوایم طرز تهیه پیزا را به یک سبک دیگه براتون یاد بدم. خدا کنه خوشتان بیایه. به جور کردن این پیزا ما ضرورت داریم به مکرونی، روغن، سیخ چوبی، پنیر، پیاز، زیتون سیاه، رب پیزا، زیتون سبز و همچنان مرچ تازه سبز، مرچ نمک، دوستان مکرونی را جوش دادیم. حال مکرونی را در چوبکا تیر میکنیم. مکرونی را در چوبکا تیر کردیم، آماده شد. حال دوستا در سر مکرونی کم کم روغن میزنیم. روغن زدیم در روی مکرونی. حالا میخوایم رب در روش بزنیم. رومی را انداختیم، تمام شد. حالا پنیر روش میریزیم. پنیر انداختیم. حالا زیتون هم اندازیم. و آل زیتون سبز هم اندازیم. و آل پیاز هم میپرتیم. پیاز انداختیم. آل مرچ سبز هم اندازیم. مرچ سبز انداختیم و آل کم مرچ سیاه علاوه میکنیم. مرچ سیاه و نمک اضافه کردیم. حالا کم پنیر باز هم اندازیم. پیزای ما آماده شد. حالا میخوایم که در داش بگذاریم. داش خود قبلا روشن کردیم به درجه 200. حالا داش باز میکنیم و پیزا رو داخلش میمونیم. برای 10 دقیقه میمونیم تا پیزا پخته شود.
حال پیزا را میبینیم که آماده شده یعنی. بله قسمی که میبینیم پیزا بالکل آماده شده. حال پیزا را میکشیم. قسمی که میبینین پیزا خوب کاملا سرخ شده. حالا میخوایم ببینیم که چه قسم مزهش چه قسم شده. حال پیزا رو میبریم. حال پیزا رو میگیریم در بشقاب میمونیم. پیزای ما آماده شد. لطفا دوستا چینل ما رو لایک کنین و سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای جدید ما مستفید شوین. تشکر از توجهتون.